از تمام سالهای گذشته جمهوری اسلامی در پی آن است تا آثار و شواهد جنایات خود را در زندانها و آرامستانها از بین ببرد. چند سال پیش که محمد باقر قالیباف شهردار تهران بود، اعلام شد که قرار است زندان ابین به پارک تبدیل شود. گذشته از اینکه اشتهای سیری ناپذیر مقامات و نهادهای جمهوری اسلامی از جمله شهرداری پایتخت در زمینخواری می توانست انگیزه اصلی برای مالکیت منطقه خوش آب و هوایی باشد که این زندان در آن بنا شده، اما مهمتر از آن پاک کردن آثار جنایاتی است که خاک ابین بر آنها گواهی می دهد. ولی گویا به دلیل کمبود جا برای زندانیان تازه، آن هم با وجود افزایش زندانهای استان تهران، فعلا بالا کشیدن زمینهای اوین منتفی شده است. از سوی دیگر از بین بردن آرامستان خاوران که زندانیان دهه 60 خورشیدی به صورت فردی و گروهی در آنجا به خاک سپرده شده‌اند نیز تا کنون ناکام مانده است. جمهوری اسلامی نه تنها در ارتباط با مشکلاتی که از حل آنها ناتوان است، بلکه برای فراموشی جنایاتی که مرتکب شده نیز روی گذشت زمان حساب باز کرده است، با این خیال که پدران و مادران و فرزندانی که عزیزان خود را در سراسر ایران از دست داده اند جای خود را به نسل‌های تازه‌ای می‌دهند که اوین و خاوران و اماکن مشابه دیگر برایشان اهمیتی ندارد، غافل از اینکه دستگاه بی امان سرکوب همواره خوراک تازه‌ای برای زندان‌ها و خاک خونین ایران تدارک می‌بیند و نسل به نسل بر خانواده‌های داغ دیده و سوگوار افسوده می‌شود. نه فقط دگراندیشان سیاسی، بلکه بهائیان نیز در گذشتگانشان از گزند جمهوری اسلامی در امان نیستند. بهائیان در ایران نه تنها از تحصیل و کار و زندگی عادی و داشتن حتی شغل آزاد محرومند و کسب و کار و خانه و کاشانه آنها یا غصب شده و یا به آتش کشیده و تخریب و تعطیل می شود، بلکه مردگان آنها نیز آرامش ندارند. ممنوعیت خاک سپاری و تخریب مزار آنها در شهرهای مختلف قصه ایست پر از اشک چشم که پایانی در این رژیم برای آن قابل تصور نیست. بهار 3 سال پیش سازمانهای حقوق بشری گزارش مفصلی از تخریب گورهای گروهی کشتار سال 67 منتشر کردند. از قضا آرامستان بهائیان در تهران در همسایگی خاوران قرار دارد. در روزهای اخیر دوباره خبرهایی از مخدوش کردن خاوران و آزار بازماندگان بهائیان منتشر شده است. این بار گویا به بهانه افزایش فاجعه بار مرگ و میر بر اثر کرونا به بهائیان گفتند می بایست عزیزان خود را بین قبورشان و یا در خاوران دفن کنند. و در خاوران نیز گورهای جدید 2 و 3 طبقه برای مردگان جدید کندند. حالان که هم خانواده های بهایی که برخی از بازماندگان اعدام شدگان نیز هستند و هم خانواده های کشته شدگان خاوران نسبت به خاکی که عزیزانشان در آن آرام گرفتند حساسیت دارند و این اماکن را به درستی بخشی از تاریخ دردمند ایران معاصر می دانند. تاریخی که ایران برای تکرار نشدنش موظف به صبر و به خاطر سپردن آن از جمله در اوین و خاوران است.